چه کاری میتونم داشته باشم؟ مامان یه دختر جوون به جز فکر ازدواج دخترش دیگه نگران چی میتونه باشه؟ من چند تا مورد خوب سراغ دارم. نشونت بدم؟ بلقیس، تو فقط خواستگارایی که خارجن رو نشون میدی. میخوام دخترم پیشم باشه، دور نره. پس داماد سرخونه میخوای؟ ای بابا نه، منظورم اینه که تو همین محله های اطراف بگرد، ببین تو همسایه های پسر تحصیل کرده خوب باید باشه. اون همسایتون شیده هست. پسرشون ماشاءالله خیلی قشنگه، میگن دکترم هست. اما اون با کسی رفت آمد نداره. آره یکم مغروره. منم یه بار رفتم اما خیلی معلم نذاشت، اما باز میشه باهاشون حرف زد. خدا رو چه دیدی؟ ممکنه دخترمون کارن همسایمون بشه. آره بلقیس، اگه اینطوری بشه چقدر خوب میشه. دخترم پیشمه، هر وقت بخوام میتونم ببینمش. من با شیده یه سلام علیکی دارم، میتونم باهاش حرف بزنم. ممکنه اونم واسه پسرش دنباله دختر خوب باشه. آره خوبه، خدا خیرت بده. خب تا تو شربتتو بخوری من برات نون داغ میپزم تا با قیمه بخوری. نه افشان دست در نکنه، الان باید برم پیش برات مشتری. درست میکنم. اگه عجله داری با خودت ببر، اما من برات درست میکنم. باشه میمونی؟ فهمیدی؟ گوش کن افشان، من یه روز دیگه میام، بعد با هم میشینیم نون ای بابا عجب خلیه اینا. نمیخواد توی راه فیلم بازی کنی. هیچ فیلمی زرکار نیست، میخوام باهات حرف بزنم. تو چرا اینقدر راه میافتی دنبال من؟ چی میخوای؟ معلومه دوستت دارم، گفتم بیام بهت بگم. هر چی میخوای بگی لطفاً زود بگو و برو، من خیلی وقت ندارم. بیا تو ماشین بشین. چی کار میکنی فاد؟ بیشتر از این نمیتونم. چی کار نمیتونی بکنی؟ آخه مشکلت چیه؟ مشکل من اینه که من دیگه همه چیزو به مادرم توضیح دادم. راجب خودت و من؟ آره. چی گفتم؟ هیچی نگو. ساکت بود. به خاطر اینکه بهم اعتماد داره و دوستم داره. درسته که منم تو رو خیلی دوستت دارم، ولی بدون خواست مادرم نمیتونم هیچ تصمیمی بگیرم. تو ماشین حرف میزنیم. فؤاد، دیگه چیزی برای گفتن و شنیدن نمونده فؤاد. خوب به من گوش کن. مادرت هیچ جوابی بهت نداد، اما ساکت بوده، ناراحت نشده. تو چرا منفی فکر میکنی عزیزم؟ فؤاد لطفاً، حتی اگه یه ذره هم منو دوست داری، پس دیگه لطفاً انقدر دنبالم راه نیفت. چون هر چقدر بیشتر دنبالم بیای، همونقدر منو از خودت دور میکنی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.